با سلام به شما همراهان گرامی کانال سما مسلم. می‌دانید فرقه مادر و اصلی در صوفیان اهل سنت کدام است؟ فرقه‌ای قدرتمند که سرسلسله بیش از 50 فرقه دیگر است. فرقه‌ای با بیش از 20 زیرشاخه در ایران، با پیروان بسیار در تمام جهان، از قاره آفریقا تا قاره کهن آسیا و حتی غرب و اروپا. فرقه‌ای که مؤسس آن عبدالقادر گیلانی خود را قطب اعظم و برترین ولی در تمام زمانها تا روز قیامت می‌دانست و می‌گفت زمین و آسمان، شرق و غرب، نقاط مسکونی و غیر مسکونی، خشکی و دریا، همه به من سلام دادند. فرقه‌ای که دراویش آن در مجلس سما با موهای پریشان ذکر تهلیل گفته و خنجر و سیخ‌های تیز بر بدن فرو میبرند و تیغ و آتش و مار میبلند. برای آشنایی با این فرقه اعجاب برانگیز و قدرتمند در سطح جهان با ما همراه باشید. فرقه قادریه منسوب به ابو محمد محی الدین عبدالقادر گیلانی یا جیلانی، متولد سال 471 قمری و متوفای سال 561 قمری است. عبدالقادر گیلانی زاهدی اشعری الاصول و حنبلی الفروع از شمال ایران بود که عزم عراق کرد و در آنجا مریدان و شهرت زیادی کسب کرد و امروزه میان کل اهل سنت احترام زیادی دارد. اما این فرقه توسط عبدالقادر تأسیس نشد، بلکه به دست نوادگان و مریدان عبدالقادر در سالهای بعدی تشکیل شد که به آنها القادریون میگفتند. دراویش قادریه در دوره عثمانی رابطه مستحکمی با سلاطین عثمانی برقرار کرده و با همدیگر علیه حکومت شیعی صفویه در ایران فعالیت می‌کردند. فرقه قادریه تا حوالی قرن نهم و دهم شهرت و نفوذ زیادی داشت. پتروشوفسکی مستشرق روسی می‌نویسد طریقه قادریه تا قرن نهم هجری پیروان فراوانی داشته است. در مصر هم تکیه‌ها و خانقاه‌های دراویش قادری پر از رونق و علاقه‌مندان و مشتاقان این طریقت بود و این طریقت از آنجا به آفریقا رفت و طرفداران زیادی جلب کرد. این فرقه بیش از 50 انشعاب گوناگون در اقصا نقاط جهان دارد که بخش عمده‌ای از آنها در دوران تیموریان در هند و آفریقا به وجود آمدند. مهمترین رهبران و مشایخ این فرقه عبارتند از عبدالقادر گیلانی، اسماعیل ولیانی، سادات برزنجی، محمد الکسنزان و عبدالسلام مشیش. مشایخ قادریه معمولاً برجستگی‌های علمی نداشتند و به ندرت آثاری می‌نوشتند که غالباً مربوط به خود عبدالقادر گیلانی است. به همین خاطر درباره باورهای فرقه و آموزه‌های آنها ابهامات زیادی وجود دارد. قادریه ابتدا در عراق و سپس در شمال آفریقا، بیت المقدس، آسیای صغیر و شبه قاره هند رواج یافت. همچنین در بین قبایل و مناطق کردنشین منطقه بالکان و یمن، قادریه جمعیت و نفوذ قابل توجهی دارد. عبدالله یافعی میگوید اکثر شیوخ یمن با عبدالقادر نسبت دارند. صفی الدین صوفی گیلانی، متوفای سال 611 قمری، نواده عبدالقادر و بعد از او ابوالحسن ضیاءالدین گیلانی، متوفای سال 715 قمری به هند سفر کردند و سرانجام ابو عبدالله محمد قوس گیلانی در سال 922 قمری در هند مقیم شد و در واقع اساس این سلسله را در این سرزمین بنیاد نهاد و در اوج خانقاهی دایر کرد. پس از او شاه نعمت الله قادری و عبدالحق محدث دهلوی از مروجان این طریقه در هند بودند. نخستین بار ابراهیم و عبدالعزیز از اعقاب عبدالقادر گیلانی این طریقت را در فیض مراکش نشر دادند و طریقت قادریه تا سال 852 قمری در آنجا کاملا رواج پیدا کرد. قادریه در غرب آفریقا نیز از طریق نفوذ عمر شیخ به غرب سودان راه یافت و سپس او مریدان خود را برای تبلیغ به سراسر صحرای آفریقا و نیجر اعزام کرد. طریقت‌های صوفیه خیلی بیشتر از آداب شریعت اسلام با زندگی بومی و رسوم قبیله‌ای مردم آفریقا انطباق داشتند. به همین دلیل فرقه صوفیه قادریه بعد از ورود به کشورهای آفریقایی خیلی زود با فرهنگ آنها در هم آمیخت و نفوذ خود را از طریق ساخت زوایای متعدد
و ارائه خدمات اجتماعی بسط داد، اما پیدایش تیجانیه در آفریقا کم کم از نفوذ و گسترش قادریه کاست. صوفیان قادریه در افغانستان بیشتر تحت رهبری خاندان سادات گیلانی هستند و در میان قبایل پشتون نسبت به دیگر صوفیان از اکثریت برخوردارند. نقیب صاحب، پدر سید احمد گیلانی، در دهه 20 قرن 19 میلادی در حومه جلال آباد در شرق افغانستان رهبری قادریه را بر عهده داشت که پس از او به دست فرزندش سید احمد گیلانی افتاد و او هم در کنار رهبری فرقه قادریه به کارهای سیاسی و تأسیس حزب محاذ ملی افغانستان پرداخت که در کنار سایر تنظیم‌های جهادی در جنگ علیه روس‌ها نقش فعالی داشت. خاندان گیلانی از اقوام سببی محمد ظاهرشاه، آخرین پادشاه افغانستان میباشند و در حمایت از او بسیار تلاش کردند. ساختار حزب محاذ ملی بیشتر شامل طبقات بالای اجتماعی، یعنی مشایخ تصوف، بزرگان عشایر و قبایل، رجال سیاسی سلطنت طلب و مالکین بزرگ می شود، اما قدرت نظامی چندانی ندارد. همانطور که در همین کانال در ویدیویی به طور مفصل فرقه بریلویه و مؤسس آن را معرفی کردیم، این مکتب فکری با آمیزه‌ای از تسنن و تصوف ریشه از صوفیان قادریه دارد و 75 تا 80% جمعیت اهل سنت پاکستان را بریلویه قادریه تشکیل می‌دهد و پیروان آنها حدود 160 میلیون نفر در جهان تخمین زده می‌شوند. مهمترین چهره مذهبی اجتماعی این جریان، طاهر القادر، پایه‌گذار مؤسسه منهاج القرآن، پروفسور حقوق کانادایی پاکستانی است که در راستای انسجام سیاسی بریلوی حزب تحریک عوامی را پایه‌گذاری کرده و از این رهگذر در مناسبات سیاسی پاکستان نقش‌آفرینی مهمی دارد. درباره ورود قادریه به ایران چند قول وجود دارد. اسماعیل قازانقایی ولیانی از نخستین مروجان قادریه برزنجی بود که در کردستان و کرمانشاه پیروان زیادی پیدا کرد و بعدها فرزندان و یاران اسماعیل ولیانی مسیر او را ادامه دادند. نظر دیگر این است که کردها توسط پسر عبدالقادر به این طریقت وارد شدند. مارتین وان بروینسن در این باره می‌نویسد که یکی از خاندان‌های مهم شیوخ کردستان مرکزی که سادات نهری خوانده می‌شود، خود را با واسطه سید عبدالعزیز پسر عبدالقادر از تبار او می‌داند که می‌گویند برای تعلیم طریقت قادری به کردستان آمده است. پیروان قادریه در مناطق کردنشین اهل سنت، یعنی کردستان ایران، شامل استان‌های کردنشین آذربایجان غربی، کردستان و کرمانشاه و همچنین کردستان عراق و بعضاً سوریه ساکن هستند و به نام درویش شناخته می‌شوند و با موهای بلند و مجالس ذکر جلی و سماع و اعمال عجیب و غریبی همچون خوردن شیشه، شمشیر و سیخزنی بر بدن شناخته می‌شوند. فرقه قادریه در ایران بیشتر از 20 انشعاب دارد. ساختار اجتماعی این فرقه بر مبنای پیرسالاری است. پیرها و شیوخ در کنار آقاها و خانها نقش و کارکرد مهمی در مدیریت جامعه قادریه دارند. جابجایی قدرت و گزینش رهبران بلندپایه فقط در محدوده و قلمرو درون خاندان‌های شیوخ امکان پذیر است. دراویش قادریه اساس سلوک خود را مبتنی بر کشف و کرامت و چشم برزخی می‌دانند. این دراویش معتقدند از مرتبه‌ای به بعد با روح پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم متصل شده و دستورات و فرامین مربوطه را در عالم مکاشفه از ایشان اخذ می‌کنند. اولین چیزی که اولیاء الله می‌خواهند عمل کردن به کتاب و سنت است. سپس پیغمبر در خواب بر آنان ظاهر گردد و به آنان دستور می‌دهد که چنین و چنان کنند و از فلان و فلان کارها دست بکشند. امروزه اعتقاد به وحدت وجود مورد پذیرش بسیاری از دراویش این فرقه قرار گرفته است. دراویش قادریه به نظریه ولایت نوعیه و قطبیت باور دارند. به عقیده آنها با رحلت رسول خدا صلی الله علیه و آله دوره رسالت و نبوت تمام شده است و بعد از آن حضرت تا روز قیامت دوره ظهور اولیاء الله و ولایت است. زمان نبوت و رسالت سپری شده است، اما زمان ولایت باقی است. ولایت به عنوان بالاترین مقام عرفانی تلقی می شود که در هر زمان یک نفر مصداق آن است و هموست که قطب فرقه بوده و هدایت و سرپرستی خلایق را بر عهده دارد.
عبدالقادر گیلانی معتقد است اولیا بسیار و اعیان اندکند. ایشان کسانی هستند که همه به آنها تقرب می‌جویند. گیاه به واسطه آنان می‌روید، باران به واسطه آنان می‌بارد و بلا به واسطه ایشان از خلق برطرف می‌شود. وی درباره ولایت مفردین می‌گوید خداوند ولایت برخی از بندگانش را به عهده می‌گیرد و آنان را از اولیا و ابدال خود قرار می‌دهد. ایشان را خلیفه زمین می‌سازد، به ایشان علم می‌آموزد، ایمانشان را راسخ می‌کند و جن و انس به خدمت ایشان می‌آیند. پس آنها مفردین هستند، ولی فانی در ذات خدا گشته و ولایت تکوینی و تشریعی، علم غیب و عصمت و تسلط بر تمام ذرات عالم را داراست. به همین علت عبدالقادر گیلانی خود را قطب اعظم و برترین ولی در تمام زمانها تا روز قیامت می‌دانست و عبارت مشهور او قدمی هذا علی رغبت کل ولی الله بود. او می‌گفت زمین و آسمان، شرق و غرب، نقطه مسکونی و غیر مسکونی، خشکی و دریا، همه به من سلام داده و همگی من را قطب دانستند. کلهم یخاطبونی بالقطبیه. اساس سلوک در فرقه قادریه مبتنی بر آموزه شریعت، طریقت و حقیقت است. دراویش قادریه کمتر به کسب معنویات و علوم شرعیه می‌پردازند و سعی در ترویج فرقه خود از طریق خارق عادات دارند. دراویش قادریه به غلو و مبالغه درباره جایگاه و مقامات رهبران فرقه به ویژه عبدالقادر گیلانی شهرت دارند، تا جایی که مریدان گیلانی او را به مقام الوهیت و خدایی هم میرسانند. کرامات غالیانه و افسانه سرایی هایی که صوفیان قادریه جعل و اشاعه دادند از تولد گیلانی آغاز و تا بعد از مرگ او ادامه پیدا کرده است. دعوت می‌کنیم برای آشنایی بیشتر با عبدالقادر گیلانی و اعتقادات و ادعاهایش ویدیویی که درباره زندگی و شخصیت او در همین کانال موجود است مشاهده بفرمایید. آداب مخصوص برای ورود به طریقت یا تشرف در انشاب‌های قادریه ایران به این طریق است: ابتدا درویش باید به حضور خلیفه یا شیخ طریقت رسیده و دو زانو بنشیند و دست راست خود را در دست او بگذارد و از تمام گناهان کبیره و صغیره استغفار کند و متعهد شود دیگر گناه نکند و عدل و انصاف را رعایت نماید و رد مظالم داشته نماز و روزه‌های قضا شده را به جای آورد و حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و عبدالقادر را در ادای تعهد شاهد بگیرد و بعد از هر نماز 100 مرتبه استغفار بگوید و در ماه 3 روز روزه بگیرد و 80,000 بار در روز تهلیل و 300 مرتبه الله بر زبان جاری کند و هر روز 400 صلوات بفرستد و هر سال 1 40 و روزهای دوشنبه و پنجشنبه در هر 40 روزه بگیرد و در هر محل که تعداد افراد قادری به 10 نفر رسید تکیه‌ای تشکیل دهد و شب‌های سه شنبه و جمعه در آن زاویه شرکت کند و به ذکر جلی یا سماع بپردازد. از مهمترین آداب و رسوم طریقتی قادریه مجالس ذکر جلی، مراقبه و خلوت است. مراسم ذکر معمولاً همراه با سماع و بهره‌گیری از 2 ابزار موسیقی دف و طبل اجرا می شود و تقریباً تمام انشاب‌های قادریه این مراسم را مطابق فرهنگ بومی خود به جای می آورند. هر یک از اذکار را باید به تعداد حروف ابجد آنها خواند و سالک با قرائت این اسامی نور مخصوص هر اسم را شهود کرده و خود را محل ظهور و تجلی معنای همان اسم می کند. اذکار قادریه شامل ذکر تهلیل، ذکر قیام، ذکر جبروتی و ذکر ناسوتی و ذکر ملکوتی، ذکر توحید، ذکر آینه، ذکر حیران و فنا و بقاست که در تکیه به جای آورده می شود و گاهی اوقات نیز در مکانی روباز تجمع کرده و آن را به جای می آورند. مراسم ذکر قادریه در روزهای مشخصی از هفته، دوشنبه و پنجشنبه در ساعت مشخصی در سراسر دنیا برپا می شود. همچنین در بعضی تکیه ها سالنی مخصوص برای اجرای مراسم ذکر بانوان هم وجود دارد. پیروان این سلسله زمان اجرای مراسم ذکر جلی وضو گرفته و مربع یا دایره می نشینند و سوره فاتحه و توحید را قرائت می کنند و یا ایستاده با حرکات سر و بدن به ذکر می پردازند. نوازندگان با نواختن طبل و دف و نی و شمشال شوری در مجلس ایجاد کرده و در بعضی از زوایا
با دود گیاهان معطر فضا را پر می کنند. آنگاه دراویش در اوج هیجان با موهای پریشان ذکر تهلیل یا حی حی حی، الله هو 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 الحق، یا حی و یا قیوم، حی و موجود و حی الله گفته و خنجر و سیخ‌های تیز بر بدن فرو میبرند و تیغ و آتش و مار میبلعند و مرتکب اعمال خلاف عادت دیگر میشوند.